بسم الله الرحمن آلی ولی را شناخته که ولی کسی است که راه پیغمبر را پیش بگیره دعوت بده. دعوت تو به علم میشه نمیشه، قرآن و حدیث یاد داشته باشه، تصدیق کنه گپی قرآن و حدیثه، دفاع از قرآن و حدیث بکنه، تطبیق کنه قرآن و حدیثه، اونو وقت باز در مرتبه ولایت میرسی. آلی ولی را شناخته به نزد مردم ما کسی که در کوها وقت تیر کرده کلمه طیبه را نمیفهمه که بموره میگه پشت گپ نگرد دیگه. بسیار ولی الله بود. ولی الله چطور بود؟ چطور بود؟ ولی الله بود، بسیار ولی الله بود. چی کرده بود؟ کل عمر خدا نه گوشت در زبان نزد، در توی در یک جای شریک نشد، در میمانی کسی شریک نشد، نان نخورد. خوب اگر او بیادرکم یک کسی مرا گفت در یک جایی که زیارت رو میبینی در آخرش گل می آمد که نامش گل گرفت، گفته بسیار ولی الله بود. من از پیش سوال کردم که خب بیادرم در مجمع مسلمان ها در قریه تان مسجد بود؟ گفت بله. ها چرا نبود؟ ملا بود آزان داده میشه؟ گفت بله. من گفتم در چند جماعت تو حاضر بود؟ گفت تو خود در دشت بود دیگه. خوب خیلی خوب. در جمعه من گفتم خیلی حاضر بود؟ گفت تو خود در دشت بود دیگه. خیلی خوب. یک کسی که کل عمر یک نماز به جماعت نمیخوانه، یک کسی که کل عمر جمعه را نشناسه، شما قضاوت کنی ولی شده میتونه؟ بشناسی دیگه. عالی که در فریب نخوریم. چه قسم فریب میخوریم؟ قرآن برای چی درس میده؟ خیر این طایفه است، قطعی طایفه همراه شدن. الله ما را در 4 طایفه شریک بسازه. میتونیم خود در 4 طایفه شریک بسازیم؟ گپی آسان است یا نه؟ یک کمی سختی داره خود شریک شده میتونیم. اگر ما تمام دعوتی که پیغمبر علیه السلام میداد امور تو در دست بگیری و دعوت بدی، نقش قدم کی را پیش گرفتی؟ اگر تو گپی قرآن و حدیث شنیدید بدون شک و شبه، تردد و بدون کدام چی تحیر این را تصدیق کردی، مرتبه طایفه چی را حاصل میکنی؟ در نقش و قدم از او روان میشی. اگر تو از گپ حق در هر جای بخیزی دفاع بکنی، در نقش و قدم کدام مرتبه استی؟ سوم شهدا. اگر تو تطبیق کنی همین چیزی را که شنیده در زندگی عملی خود، مرتبه کدام طایفه را؟ 4م طایفه. او الله ما و شما را از این 4 طایفه بیگانه نکنه. اگر بیگانه شدیم خود در بدر میشیم. خب برای ما درس داد قرآن کریم که حفاظت دین هم توسط چند طایفه میشه؟ این 4 طایفه که نباشد بگوی دین حفاظت. مولای متوکل ترجمه قرآن میکنه. خب کسانی باشه یک چند نفر که شما در مجلس بشینه که بله همین ترجمه را که میگه راست میگه. اگر شما نباشه من این جای خالی لاسپیکرش شروع کنم راستی تا نبگوید، ثمره نتیجه دارم؟ قرآن حفاظت میشه معنیش؟ اینجا نفر گاهی پیدا میشه، یک دفعه تشنج جوار میکنه، دفاعگر طلب داره یا نداره؟ داره. سوم در قرآن خوشونیدیم، در بیرون عمل میکنیم یا نه؟ تطبیق میتونیم یا نه؟ اگر همین جده تا که در این مسجد هستیم بسیار مؤمن هستیم، خب وقتی در سرک برآمدیم چیزی دیگری باشیم باز اسلام حفاظتش میشه؟ نمیشه. افسوس است که امی 4 وظیفه را امروز جامعه اسلامی ما ایره به خود هر کس وظیفه نمیگیره، وگرنه شما وظیفه داری، ملام کلگی. خب امروز مردم میگه درس هم کی بده؟ ملا. تصدیقش هم کی کنه؟ دفاعش هم کی کنه؟ تطبیقش هم کی کنه؟ ما دیگه غرض نداریم. اگر از ما از دکانداری سوال میکنی بیا کی برات بگویم، اگر نه ما را نه. دین مشترک است یعنی که تنها از ملا او تنها همی ثوابا و همی کمالات ملا حاصل میتونه یا همی حاصل میتونه. قرآن برای ما درس داد که همی حاصل میتونه. در یک شکی از همی 4 گروه خوش شامل شده میتونه یا نمیتونه؟ الف بیرم یاد نداشته باش، لیکن یکی از همی شقا را چی کردی؟ بگوی حاصل کرده میتونی، دفاع میتونی. برادر اعتراض میشه سری تو، سر یکی از دوستای کسی اعتراض میکنه،
در مورد دین البته ما نمیگیم که از عصبیت، از قومیت، از تنظیم بازی از دیگه پا کار بگیری. در دین یک تیکه جهالت است، این نادرست است، این گناه است، بلکه این در دین ما قطعا سرش لعنت گفته شده. نه گپی حق که گفت یک نفر میگه اینطور است، بخیز بیادرم چرا چی رقم است تو دیده ای یا تو روایی گپ زده رویستی بیا که بریم اگر نه حق است بیا بیش همون حقیقتش ثابت کن که من پشتیبانی تو رو بکنم که حقی تو ثابت شد. ولی بیرون نمیتون همینطور گپا را میزنی اونجا نمیگی. از اینجا معلوم شد که دین در 4 طایفه در حفاظت خود دین ضرورت داره و الله ما شما را در 4 طایفه شامل بسازه. اینطور نمیشه. انشالله آینده تصمیم قاطع داره در یکی از این گروه ها شامل میشه. خود پیروی از کی میکنه؟ از قرآن و چی؟ حدیث. و من یطع الله و رسوله، کسی که اطاعت الله و رسول الله را میکنه اولئک مع الذین، این مردم وقتی 4 طایفه است، این مردم صفتای 4 طایفه را برای خود حاصل میکنن. این را میگه جانب مثبت یک شیء بیان کردن. فرقه و گروه معلوم شد، آلی جانب منفی را بیان میکنن. انحراف از 2 ناحیه همیشه صورت میگیره برادران خواهران، یکی از ناحیه شهوت، یکی از ناحیه شبهه. هر جایی که راه مستقیم ترک شده یا جهت شبهه ترک شده یا است که خواهشات سرش غالب شده اونمون راه مستقیم ترک کردن. از همون خاطر در قرآن کریم در دعای خود ما میگیم که صراط الذین انعمت علیهم، راه کسانی را که الله تو سرش انعام کرده. همین منعم علیهم کسانی که انعام سرشان شده کی هستند؟ یک ترجمه را میکنه، یک ترجمه مشهوره. همین مردمان کسانی هستند که غیر المغضوب علیهم، مغایر هستند، مخالف هستند از او کسانی که غضب سرشان کرده شده و مغایر هستند ولد ضالین، مغایر هستند از او کسانی که گمراه هستند. منعم علیهم قطعی 2 طایفه دیگه مخالف و مغایر هستند. کدام طایفه ها؟ یک طایفه که سرش غضب کرده شده، یک طایفه که چی هستند؟ گمراه هست. از این چی شده بگوید؟ یا مغایر هستند. اینی طایفه منعم علیهم. جانب سلبیش هم برای ما گفت، قرآن مرا درس داد که انحراف یا کجی که پیدا میشه، گاهی از شبهه پیدا میشه، گاهی از شهوت. مفسرین کرام اکثریت قائل به است که مغضوب علیهم یهود است، ضالین چی است؟ نصارا. امام ترمذی رحمت الله علیه حدیث نقل میکنه در این مورد که مغضوب علیهم یهود است او ضالین چی است؟ بگوید نصارا است. لیکن اصلا اینطور گپ نیست که حتما تنها یهود مغضوب علیهم باشه و تنها نصارا چی باشه؟ ضالین. چرا؟ به خاطری که در قرآن کریم اسباب غضب 17 سبب ذکر میشه. چند؟ در ترجمه بخیر یکی برای ما میاد. یکی از جمله اسباب غضب به طور مثال براتون میگم: و من یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فیه و غضب الله علیه. غضب الله سری از جسته با قصد اگر یک مؤمن قتل میکنی یک سبب هم چیست؟ برای غضب امی قتل مؤمن است با قصد. خیلی چطور شده میتونه که مطلع یهود مغضوب علیهم بگوید؟ نه، در قرآن کریم 17 سبب ذکر میشه که سبب غضب است. ضالین هم 17 سبب گمراهی ذکر میشه. خیر معلوم شد که مغضوب علیهم تنها یک طایفه نیست، ضالین تنها یک طایفه نیست. خب خیر چطور است؟ در حدیث چرا آمده؟ در حدیث پیغمبر علیه السلام تمثیلا ذکر کرده، در خارج مثال داده. کسانی که سرشان غضب شده یهود، مثل یهود. کسانی که سرشان چی گمراه هستند؟ مثل کی؟ نصارا هستند. از همون خاطر آنی ببینیم که صفتای غالب در یهود چطور است او در نصارا چطور است. مفسرین میگن که یهود چرا در صفت مغضوب علیهم گفت؟ غالب صفت غضب در یهود خیلی زیاد پیدا شده، او غالب صفت گمراهی و دلالت در کی پیدا شده؟ در نصارا. این معنا نداره که یهود گمراه نیست و نصارا مغضوب علیهم نیست. نه، و هم مغضوب علیهم و یهود هم گمراه هستند، لیکن صفت غالب یهود مغضوب علیهم و صفت غالب نصارا چی هستند؟ از همون خاطر اینجا صفتای یهود و نصارا را باید مشخص شود. بعد از او ترجمه آیت معلوم میشه. اینطور است صراط مستقیم راه کسانی است که الله سرش انعام کرده. این مردمان مردمی بودند
که نه غضب کرده شدگان و نه گمراه هستند. خب در یهود چه صفت است؟ معنایش لیسه بکنیم. یهود گپا میفهمید از امرای علم عمل سرش نمیکرد. نصارا گپا نمیفهمید غلط راه را انتخاب کرده بود. پس یک طایفه با علم خطا شدن، دوم طایفه بی علم خطا شدن. ما که دعا میکنیم که میگیم رای کسانی که نام سر شده برای ما نشان بده الله، از او طایفه هم نگاه کنی که با علم خطا شده و از او طایفه هم نگاه کنی که بی علم خطا شده. دوم یهود عنادن راه حق نپذیرفتن او نصارا جهلا نپذیرفتن. یهود پیغمبر علیه السلام میشناخت یا نمیشناخت؟ یعرفونه کما یعرفون ابناءهم. پیغمبر هم میشناخت، اسلام هم میشناخت مثل که بچه خود میشناخت. میایه بخیر در سپاری دو برای ما. خب لیکن نصارا از جهالت خود، از نادانی خود نمیشناخت. دو سوم مغضوب علیهم کسایی است که در عمل خطا شده، ضالین کسایی است که در چی؟ عقیده خطا شدن. یهود عقیده از کتاب یاد گرفته بودن، خود در عمل پیاده نکردن. و نصارا چی بودن؟ بگوید از عقیده خطا شدن. چطور؟ یهود میشناختن پیغمبر از خواه را گرفتن قتل کردن. در یک روز 40 پیغمبر را چی کردن؟ قتل کردن. او نصارا چی کردن؟ در عقیده خطا شدن. چرا؟ عیسی علیه السلام چی گفتن؟ الله گفتن. نعوذ بالله. اینه این سه چهار دیگهش که میگیم غیر المغضوب علیهم، مراد ازی مصداق ازی یعنی او کسایی که چیست؟ مغضوب علیهم کسانی هستند که یا از نگاه اخلاق دنی و رزیل شدن. ضالین کسانی هستند که از نگاه اخلاق افراط ورزیدن، یعنی اخلاق در پای رسید که از حدودش تجاوز کرد. از امو خاطر خلاصه تمامی گپا این میبراید که مغضوب علیهم کسانی است که تفرید کردن. چی کردن؟ نقصان کردن. ضالین کدام کسا هستند؟ کسانی هستند که افراط کردن. خیرای مستقیم کدام راه هستند؟ راه مستقیم راه درست از منعم علیهم است که نه درش تفرید باشه و نه درش چی باشه؟ افراط باشه. سوره فاتحه را خود هر رکعت میخوانیم، در هر رکعت از الله تعالی به هدایت بکنیم. اهدنا الصراط المستقیم. الله راه درست بر ما نشان بده. واقعا اگر نماز آدم درست بخونه و درست واقعا از صمیم قلب این دعا را در نماز هم میکنه، همین قرائت هم میکنه، الله خامخا هدایت نصیبش میکنه. خب ما توجه خود در نماز نمیگیریم. کدام مردم است؟ کسانی که تو سرش انعام کرده ای غیر المغضوب علیهم، که اینمی مردم مغایر هستند امرای مغضوب علیهم و مغایر هستند امرای ضالین. معلوم شد که اسلام دینی وسط است، نه کجی داره نه کوری، نه نقصان داره نه زیاده. شاهدی از این موجود است در سپاره دومیه و کذالک جعلناکم امتا وسطا. اینمی قسم ما گردانیدیم شما را امت در میانه. الله اکبر. صفتای یهودیت در شما پیدا نشود، صفتای نصرانیت در شما پیدا نشود. دین مستقیم در پیش بگیرید. الله اکبر. اونجا باز تشریح میکنیم که وسطیت در عقیده. دین اسلام مکمل در عقیده وسط است، در عمل وسط است، در اقتصاد وسط است، در سیاست وسط است، در امور اجتماعی وسط است، در علم وسط است، در اخلاق وسط است. هیچ معامله در دین اسلام بدون توسط نیست، نه زیادت است دیش نه کمی. آنی میبینیم که آیا امیر ما همیشه در نماز میگیم در جامعه ما امی عملی شده؟ واقعا ما در یک راه وسط قرار داریم یا نه؟ یک چند مثال برای روشن ساختن ذهنتان میگم. چون سوره فاتحه را در هر رکعت نماز میخوانید او دستی در ذهنتان برابر شود. در مورد عقیده آیا امت اسلامی به مو وسطیت خود در میان روی خود استاده است یا نه که کمی و زیادت کرده؟ یک تعداد من به طور مثال براتون میگم. یک تعداد در شان پیغمبری ما چطور بعضش نقصان کرده، بعضی چی؟ بگه زیاده. خیلی خوب. کسایی که نقصان کرده کیسته؟ به مو دینی که از پیغمبر علیه السلام آمده چیزی ثوابا و عذابا را بر ما بیان کرده، امروز میخیزه یک چیز موجب ثواب دیگه هم جور میکنه. میگه کسی کی کار کرد اینی قدر ثواب داره، اینی کار کرد
اینی قدر ثواب داره. سند داری از پیغمبر؟ نه. از صحابه سند داری؟ نه. از کجا شد؟ ثواب خو مقدارش توسط وحی معلوم میشه بدون وحی. در نماز جماعت پیغمبر علیه الصلاة و السلام میفرمه تفضل صلاة الجماعت علی صلاة الفرد بچند؟ ب25 درجه. در یک روایت به 27 درجه آمده. من اینیال از خود گفته میتونم که جماعت از نماز تناگذار که در چند درجه بلند است؟ بگویم که 30 درجه. میتونم گفته؟ چرا این به وحی معلوم میشه؟ و چی معلوم میشه؟ تا که وحی نباشه مقداری صحابی بیان کرده نمیتونه. دوم طایفه جانب دیگر را ببین که در شان پیغمبر علیه السلام افراط کرده باشه. پیغمبر علیه السلام میگه لا تطرونی، مرم در حق من مبالغه نکنی کما اطرت نصارا عیسی ابن مریم. مثل که مبالغه کردن کی؟ نصارا در شان کی؟ گفت انا عبدالله و رسوله، من بنده کیستم؟ الله و رسول الله هستم. یعنی عقیده در حق من در دو جانب شود. بنده الله یعنی محتاج کیستم؟ الله. مکلف در احکام از جانب کیستم؟ همون رقم تکلیف که شما مکلف هستیم من هستم. امتیازیم از دیگه بشریت در چی چیز است؟ و رسول پیام کی را آورده؟ الله. خب مردم میخیزن میگه میرا به اله کنی. چرا پیغمبر علیه السلام میاد اینجا؟ پیغمبر علیه السلام آمده میتونه تو خاصی دنیا رحلت کرد. پیغمبر علیه السلام حاضر و ناظر بدانه. از اعمال ما میگه بالکل اینو میبینه که ما ترجمه میکنیم میگه میبینه. این شان پیغمبر زیادت است یا نه که نیست؟ چرا مرتبه کی را برش میدی؟ الله را برش میدی. نعوذ بالله. یک تعداد قائل به ایست که پیغمبر علیه السلام زنده هست. چی هست بگه؟ در دنیا میگرده. در دنیا چی میشه؟ میگرده. نعوذ بالله. قرآن میگه وفات کرده، اوی میگرده. این را به نام چی یاد میکنیم؟ افراط. یهود در حق پیغمبران را قتل کرد، تفرید کرد، و نصارا در حق پیغمبر خود مرتبه کی را داد؟ افراط کردن، الله را برش داد. از او خاطر الله میگه که ای امت شما که دعا بکنید که این رقم نشوید. در حق اولیای کرام مثلا یک تعداد علما ولی میگه یک آدم عادی و ما یک ولی بالکل برابر هستیم. تفرید است یا نیست؟ در شان اولیای کرام تنقیص است. ولی خود کسی است که کل عمر خدا مکمل در اطاعت کی گذرانیده؟ بگه الله و رسولش گذرانیده. او تو یک نماز میخونی 20 دیگر قضا میکنی، تو چطور خدا قطع ازو برابر میکنی؟ تو نگو که ولی هم مثل مواری است. نه، ولی بنده نیک الله است، به الله مقرب است. خود طایفه دوم چی میکنه؟ اولیاء را چی میدانن؟ بگه متصرفین. در حق اولیاء افراط میکنن یا نمیکنن؟ حاضر و ناظر میدانن شه یا نه؟ در مشکلات برای آواز میده یا نمیده؟ حال افراط کردن، زیادت کردن یا نکردن؟ این را میگه افراط و تفرید در عقیده. خود دین سوره فاتحه ما را میگه غیر المغضوب علیهم. نه وصف مشهور یهود بر ما حاصل شود و نه وصف مشهور کی؟ نصارا. نه مفرطین باشیم نقصان کننده و نه افراطین باشیم. چقدر خوب. در عمل چطور هستیم که افراط و تفرید میکنیم یا نمیکنیم؟ بله. زکات فرض است. زکات چی است بگید؟ هرگاه کسی صاحب نصاب شود، یک سال تیر شود، پیسیش در نصاب رسیده باشه، باید از 40 روپه 1 روپه بده. از چند روپه؟ یک آدم آلیه نصاب طلا 85 گرام است. 85 گرام که 1.5 بگیریم حسابش دیگه شما بکنیم. یک آدم 2 لک روپه در صاحب نصاب شد یا نه؟ سال هم سرش تیر شده. آلی صاحب نصاب از زکات بده. از 2 لک روپه چند زکات میشه؟ 2,500 5,000 افغانی زکات میشه. سعی کنی برادرها خب بگوی که در عمل ما چی رقم افراط و تفرید داریم. امی آدم زکات نمیده، 5,000 افغانی زکاتش میشه، ایره نمیده. فرض است یا نیست؟ فرض است. امر الله تبارک و تعالی. ابوبکر رضی الله عنه بنا دادنشون جهاد میکنه کدش. خلی که نی آدم ختم میگیره، 1,000 روپه در کارت مصرف میکنه، 2,000 روپه در کراکری میده. اینانی 10 سیر برنج و 2 سیر گوشت و بگو این قدر روغن و
این گپای دیگر را قطش قطی میکنه چند هزار مصرف میشه؟ کمیشه میگیریم 20,000. چند؟ 20,000. ببین شما بگوید این جمع کردن مردم، این ختم کردن ملاها برش مستحب میگم، من برش بدعت میگم. میره انشاءالله در موقعش میاد، در ترجمه باز بخیر میاد. این سوال پیشتان باشه باز. خب این را میکنه، حتمی میکنه. خب لیکن 5,000 افغانی زکات فرض افراط و تفرید کرد یا نه؟ در مورد ختم افراط کرد، در مورد زکات تفرید کرد. اصلا همیطور یا نیست؟ در عمل همیطور است. ما در علم خدا افراط و تفرید میکنیم، در حصول علم خود. ببینیم مثال به خاطر میدم که یک کمی زینا روشن شود، بفهمیم درک بکنیم. در مورد علوم انگلیسی، الا انگلیسی را بخوان بچه، دختر و بچه خود صبحکی نمازم نمیخوانه، کورس شروع میشه در چند؟ بگوید در 6 بجه. مادر و پدر هر دو میحقت لغت دختر و بچه را میخیزانه که حالا کورست ناوقت شد، حالا کورست ناوقت شد. خیلی خوب، در نماز خود خستانده شد. نماز فرض بود؟ در اون خستانده بود شد. صحیح است؟ یعنی اینجا در مورد دین تفرید کرد، در مورد چی؟ اموری وسیله دنیا چی کرد؟ افراد کرد. خود دیگر جانبش هم میگه. بله خود صبحکی کورس گرفته بچه ما، والا در پالوی ما یک کورس دیگه هم شروع شده. چند بجه است؟ 10 بجه. همونجا برو بیا بچه خیر است، پیسه تمام میدم. 10 بجه اونجا می، والا در اون طرف دیگه کورس شروع شده. چند بجه؟ 3 بجه. برو اونجا برو. در 3 کورس روی میکنه شب برای فراگیری چیز؟ انگلیسی را زبان یاد بگیره. اما همین دختر و بچه خدا برای کورس مفت قرآن کریم در مسجد ها قرآن کریم مفت دست داده میشه، ولی که فیس میگیره، پیسه میگیره. خوروان کرده دختر و بچه خدا. سعی کنید در حصول علم ما افراط و تفرید میکنیم. در مورد انگلیسی افراط کردیم، در مورد قرآن بگید تفرید کردیم. کل زندگیتان شما در مابینتان در پیش رویتان پرده، کل زندگیتان باز براتان واضح میشه که شما چقدر افراط و تفرید میکنید. یک کسی خیلی بیگانه است، معصی قطعی تو السلام علیکم داره، السلام علیکم، در یک ماه 2 دفعه در پیش از او میمان میشو، او را میمان میکنی و زنگ برش میزنی. صحیح است؟ خب اما است که در خانه پدر قطعی تو شریک است. پدر که تو را توی کرد، برای تو خانه داد، مال تقسیم کرد، اینمی قدر به اندازه یک بادام هم به مو دختری خود بگوید نداد. امیت است قطعی ملک پدر شریک است، در سال هم 1 دفعه زنگ هم برش نمیزنی. افراط و تفرید هست یا نه؟ نفری بیگانه را روزی 10 دفعه زنگ میزنی، میمان میکنی میری پیشش. فهمی خدا که الله برات امر کرده که سری رحمی بکن. خلاصه سخن برادران، در کل زندگیتون که شما یک سنجش بکنید، در پیش روی ما گپا آمده، برای ما این بهترین دعاست که الله ما را راه مستقیم نشان بده. از افراط و تفرید ما را بگوید نگاه کن. ما نه افراط میکنیم، بگوید نه تفرید میکنیم، نه کمی در کدام کار ایران خوش نداره، نه زیادت در کدام کار. چرا دین اسلام راه مستقیم محدود بگوید به حدود است. محدود به چی است؟ بگوید به حدود است. اما حدود در پیش میگیریم، او وقت در مقصد میرسیم. از خود زیاده روی، پیشتر منتان گفتم من صبحکی زیادتر اوقات پیغمبر علیه السلام کدام قرائت میکرد؟ قل یا ایها الکافرون در اول میکرد، قل هو الله احد در کدام میکرد؟ در 2 رکعت میخوند. حالی ما زیادت کنیم؟ نه. کمی کنیم؟ نه. بس دین پیغمبر است، دونمون چوکات روان میشیم، اون وقت کامیاب میشیم. اینی مقصد و محصله دعای ماست. اهدنا الصراط المستقیم، یا الله ما را راه درسته برابر راسته که در منزل و مقصد میرسانه، محدود به حدود است، اجن و خلل و نقصان نداره. امر برای ما رهنمایی کن. صراط الذین، رای کسانی را انعمت که تو انعام کرده علیهم بالایشان یا الله، غیر المغضوب، این مردمایی که انعام کرده شده غیر هستند، مغایر هستند، مخالف هستند از او کسانانی که المغضوب علیهم که غضب سرشان کرده شده، ولا الضالین، و اینمی منعم علیهم کسی که انعام سر شده مغایر هستند، امرایی که ضالین که گمراه هستند. یعنی ما در راه گمراه ها و مغضوب علیهم نمیریم و این مردم شناخته شده است. ما در هر رکعت نماز خود این دعا را میکنیم:
اگر نماز ما نماز باشه در یک شب و روز 5 مرتبه نماز میخوانیم، تنها 17 رکعت نماز فرض میخوانیم، دیگر 12 رکعت چی؟ سنت میخوانیم. 12 رکعت 17 یک جای کنیم. خب غیر از نوافل که میخوانیم در این قدر رکعتا در این قدر رکعتا ما دعا را طلب میکنیم از الله تبارک و تعالی. چرا هدایت نصیب ما نمیشه؟ چرا هدایت نصیب ما نمیشه؟ ما تلاش نمیکنیم، ما جستجو نمیکنیم. چرا؟ انعام الله دو قسم است، یکی دنیوی بگو یکی اخروی. دنیوی باز دو قسم است، یکی جسمی یکی روحی است. خب در اینجا که ما میگیم انعمت علیهم مراد از پیشش انعام اخروی و دینی است. انعام دینی که روحی برش میگیم این دو قسم است، یکی موهبی بخششی از الله، یکی است که کسبی است. مثلا الله ایمان عطا کرد برات، خب کسبی شالی چطور؟ ایمان تازه کن، ایمان رونق بده، ایمان زیبا بساز، ایمان کامل بساز. توسط چی؟ علم حاصل کردن. برو بفهم من خب مؤمن هستم، ایمان دارم، ایمانم به ایست که نماز سرم فرض است. خود چی رقم بخوانم؟ سوال میکنم پیغمبر علیه السلام نماز چی رقم خوانده؟ چی کدام دعا را خواند؟ کدام کیفیت نماز ادا کرد؟ امو رقم ما انجام میدم. اینی را میگه تکمیل ایمان، خدا آراسته کردن به ایمان است. ای خو اصل میشه. اما در عمر خوده ایج قدم مؤمن هستی؟ بله. چرا مؤمن هستی؟ از پدر مادر مؤمن پیدا شده بود. پدر مادر مؤمن بود. خب کدام روز رفتی در درس قرآن؟ نه. در درس حدیث؟ نه. در جمعه ها خو مولی صاحبان بگوید الله برشان اجر بده، تنها یک قصه نوح علیه السلام شروع میکنه بس خیر خلاص، دیگه کفاره برای ما نمیگه که پیغمبر علیه السلام اینی رقم نماز خواند به اینی کیفیت، اینی دستورش بود، اینه برای ما نمیگه. البته در بعضی جاها الحمدلله علما مسئولیت شناس هستند، میدانند که جامعه به چی نیاز داره، ضرورت داره، مکمل بیان میکنند. و از او خاطر ما شما تحلیه یا خود زیبا کردن یا ایمان خود کامل ساختن به این حاصل میشه که رجوع مراجعه بکنیم به سوی آن چیزی که توسطش خود کامل کرده میتونیم. صراط مستقیم از پیشش یاد کرده میتونیم. او توسط چیز؟ مراجعه به کتابی که الله، به حدیثی که پیغمبری الله، او باز رای مستقیمه ما شما کسب کرده میتونیم. سوره فاتحه را یک ترجمه تحت اللفظی میکنم و بعد از او فواید سوره فاتحه را میگم. الحمدلله، بسم الله الرحمن الرحیم. شروع میکنیم به نام الله. ادور الله الرحمانی که بی اندازه مهربان است. ما نخواسته بودیم خو الله بر ما داده. الرحیمی که نهایت رحم کننده است. الحمدلله، کل صفتای کمال و صفتای الوهیت لله مخصوص کیست؟ چرا؟ بخاطر که رب العالمین پروردگار کل کیست؟ مصلح و مدبر کیست؟ تربیت کننده کل مخلوقات کیست؟ الرحمن که بی اندازه مهربان است، نعمتهای بزرگ کی میده؟ الرحیم که نهایت رحم کننده است، نعمتهای خوردم کی میده؟ الرحمن که مهربان است در دنیا، یعنی در دنیا سری مومن و کافر کلگی مهربانی میکنه. الرحیم که نهایت رحم کننده تنها بالای مومن است در کجا؟ بگید در آخرت. الرحمانی و طور ذاتی است که اگر سوال نکنی چی میشه؟ غضب میکشه. الرحیمی و طور ذاتی که دوام میده رحمت خدا، انعام خدا ادامه میده. امی یک دفعه که سوال کردی باز از ادامه میده. در بین رحمان و رحیم فرقای خیلی زیاد است. من ترجمه سوره فاتحه را بسیار کوتاه گرفتم. خب اگر یک هفته ما در سوره فاتحه تیر میشد، بسیار گپا را ترک کردیم نگفتیم به خاطر که پیش بریم ان شاء الله. میان مسائلش چرا سوره فاتحه خو اجمال کل لگیسته. مالک یوم الدین، اختیاردار، متصرف، پادشاهی روزی کیست؟ پاداش دادن است. الله پاداش میده. یک کسی اینطور فکر نکنه وقتی که میگی رب العالمین تربیت مخلوقات الله میکنه، یاران ما را خود تربیه میکنه، خود رزق و روزی و اسباب استفاده را که برای ما داده. الرحمن کیست؟ الله. نقصانات و گناهایی که ما را که بخشش میکنه. الرحیم الله تبارک و تعالی. مالک یوم الدین، خیر رحمان رحیم که هست گناه کده برو. هر چیزی که در دنیا که آمده ما آزاد هستیم همینطور دموکراسی بگوی دموکراسی باشه؟ نه. مالک یوم الدین اختیاردار و متصرف روزی چیز؟ پاداش دادن است. اونجا مورد محاسبه قرار میگیری که
از کجا پیدا کردی که خوردی؟ در کدام موقعیت تو نوشیدی؟ این لباس از کجا کردی؟ چه قسم پوشیدی؟ با مو کیفیتی که پیغمبر امر کرده بود؟ یعنی که خلاف از او کردی؟ دموکراسی را تعقیب کردی یا قرآن حدیث را؟ کدامش تعقیب کردی؟ مالک یوم الدین است. خب وقتی که کل حالات مرا الله پیدا کرد، اسباب بقا و رزقم برام مهیا کرد، بخششامو میکنه، رایده حساب و کتاب ختمو میکنه، معلوم شد که من در کل حالاتهای خود محتاج کیستم. از امو خاطر خیر هر تعظیم و محبت اول لایقش کیست؟ ایاک نعبد، خاص تو را عبادت میکنیم کل ما، یک فردم در اینجا مستثنا نیست. پیغمبرم عبادت کی را میکنه؟ محتاج به کیست؟ ولیام عبادت کی را میکنه؟ محتاج به کیست؟ اما عبادت کی را میکنه؟ و ایاک نستعین. بس مسئولیت بنده چند چیز است؟ چند چیز است؟ عبادت الله را بکو، از الله بخواه. بس بندگی مخلوق نکن، عبادت کی را بکو؟ خالق بکو، از الله بخواه. و ایاک نستعین، خاص از تو طلب امداد میکنیم در اموری که از اسباب بگوی بالا است، در اموری که غیر از الله دیگه کس وسط طاقت ندارد. اهدنا الصراط المستقیم، ما را رهنمایی کو راه درست مستقیم که در مقصد میرسانم. کس را؟ او را کدام راست؟ صراط الذین، راه کسانی را انعمت که توی نام کرده ای علیهم بالایشان بدون عوض و غرض کل نعمت را، غیر المغضوب علیهم که این کسایی که نام سرشان شده مغایر هستند، مخالف هستند امرای کسانی که غضب کرده شده علیهم بالایشان، ولا الضالین و مخالف هستند امرای کسانی که گمراه هستند. خلاصش چی شد؟ الله بر ما راه مستقیم نشان بده. راه مستقیم کسانی که نام سرشان شده و مردم هستند یکی نه مفرطین است نقصان کننده و نه بگویم مفرطین زیادت کننده است. راه در میانه است پیش میریم. الحمدلله عبادت هم در اینجا بر ما ذکر شد. الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. بخش عقیده بود. بخش چی بود بگویم؟ عقاید بیان شد. سری الله این عقیده را داشته باشی کل صفتهای کمال مخصوص کیست؟ رب العالمین مالک متصرف کیست؟ دیگه کس هست یا نیست؟ الرحمن الرحیم از الله که نمیربان ذات دیگه کس هست؟ مالک یوم الدین کل اختیار دار کی است در روزی پاداش جزا؟ بخش عقیده بود. بخش عبادت و عمل هم بگو چی عمل میکنیم؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین. بخش چی شد؟ عمل شد. اخلاق ما چی اخلاق باشه؟ از الله طلب کن دیگه. اهدنا الصراط المستقیم، راه مستقیم و درست برای من الله هدایت بکن. دیگه فایده سوره فاتحه چند نامی الله را برای ما اینجا بیان میکنه. الحمدلله کل صفات از الله شد، الله محمود شد. الله چی شد؟ صفتای کی کرده میشه؟ قابل صفت کردن کیست؟ رب العالمین. رب کی شد؟ الله. الرحمن، رحمان مهربان کیست؟ الله. الرحیم ایاک نعبد، معبود کیست؟ ایاک نستعین المستقیم، هادی کیست؟ خب انعمت علیهم، منعم کیست؟ مغضوب علیهم غضب کننده کیست؟ خب گمراه کننده کیست؟ بس کلی گپا به کی نسبت میشه؟ اینا میگه عقیده به اسما و صفات کی؟ هر اسم صفتی که به الله در قرآن و حدیث آمده تو باید برش قائل شوی. خب کسی از مخلوق در این اسما و صفات با الله شریک کرده میتونی؟ اگر کسی را ما میگیم که سرش غضب کرده، او غضب صفت الله است، او علیده است. غضب صفت ما تو که چی هستن؟ با هم فرق داره. غضبی که صفت الله است لایق شان کیست؟ او غضبی که صفت ما و توست اون چی حرکت قوت ما زیاد میشه و سرخ میگردیم و درد بر ما پیدا میشه غضب میکنیم. الله از این گپا چی است؟ منزه و پاک است. الله غضب کننده است. همون رقم که لایق چی هست؟ شان الله تبارک و تعالی است. خب در اینجا الله را از چند چیز میشناسی؟ علی بگوید دیگه. از معرفتی که ذات الله. معرفت ذات الله را از کجا شناختی؟ بگوید از الحمد. چرا که چیست مستحق کل صفات کمال است. الله را از معرفتش از صفات بشناسی. از چی؟ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. معرفت الله را از نگاه حقوق بشناسی. حق الله چیست؟ ایاک نعبد.
معرفت الله از اهل طریق بشناسیم. کی هستند؟ منعم علیهم. معرفت الله را از این شناختیم. اقسام عبادت در اینجا در اولش الحمدلله تحمید است. بسم الله الرحمن الرحیم چی است؟ تسمیه است. یا عبادت است، تحمید هم عبادت است، تسمیه هم عبادت است. یا که نعبد تعبد است، عبادت است. یا که نستعین استعانت است، عبادت است. اهدنا الصراط المستقیم دعاست، چی است؟ عبادت است. در الحمدلله شرک چی رد بالای کل انواع شرک. اگر کسی در ذات الله شریک میکنه، در صفات الله، در حق الله، در افعال الله، در اسمای الله شریک میسازه، سر کلش رد است یا نه؟ اگر کسی میگه که در صفات الله شریک است، چی گفتی؟ الحمدلله. کل صفات مخصوص کیست؟ خیر کسی دیگه در صفات الله شریک است؟ نیست. خب اینونی در ذات الله که یک الله مستحق شد خود دیگه الله وجود، چرا اگه یکی پیدا شد خب باز الله خاص نمیشه؟ میشه. پس اینجا رد بالای کسی که در ذات الله شریک میکنه سر از اون رد شد. رد در چیست؟ بگوی در حقوق مختص الله. آیا عبادت مخصوص الله شده کسی دیگه حق داره؟ یا که نعبدو گفتی. خب آلی دیگه در هدایت کردن تنها الله خاص است یا کسی دیگه هم کرده میتونه؟ اینی فعل الله تبارک و تعالی است که کسی را هدایت میکنه و کسی را چی میکنه؟ و تدل من تشاء. تو هدایت میکنی کسی را که بخوایی و تو گمراه میسازی کسی را که الله بخوایی. کسی دیگه کسی را گمراه یا هدایت کرده میتونه؟ نمیتونه. بله اسباب و ذرایعش نمیتونه. خب گمراهی پیدا کردن یا هدایت پیدا کردن و توسط خلقی کی میشه؟ الله تبارک و تعالی میشه. این بود او مسائلی که مربوط الحمدلله است. بسیار گپ است. به نام مخمسات یاد میکنه. پنج چیز کو که 10 مخمسات از 50 مسئله میشه. او را میمانیم. سوره فاتحه را فضیلتش را براتون گفتم. معنایش دقیق یاد بگیری. ضروری است که در هر رکعت نماز چی شود؟ خوانده شود. بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور فيك العطايا والأجور يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. Jour après jour, mon d'amour, tes Célia, bienvenue, meilleur de moi, bienvenue, bonheur et joie, notre moi ça, bonheur et bien. We welcome you, month we all adore. We pray for happiness and more. To all the people, open up your door. Peace, love and joy. Let them soar, let them soar. Ramadan, Ramadan. Welcome holy month Ramadan, Ahlan Ramadan. أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد. النور في الدنيا يزيد والرب تواب شكور.
أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد. النور في الدنيا يزيد والرب تواب شكور، والرب تواب شكور. Ramadan, welcome holy month Ramadan, welcome Ramadan.